شما واقعا به خاطر ترید به چی چیزی نیاز دارید؟ آیا شما نیاز به کیبورد، به کامپیوتر، به تلفن یا هم به آیپد جدید که است؟ آیا شما نیاز دارین؟ امروز میخوایم پیشوی شما باز بکنم که چگونه آیپد است، به خاطر چی استفادهش میکنم، یا اینکه شما به قسم یک مانیتور نیاز دارین، با لایتینگ نیاز دارین یا با کامرایی که فعلا مرا ویدیو گرفته است، یا اینکه کامپیوتر مک استودیو اولترا است، یا شما نیاز به اون قسم یک کامپیوتر دارین بجای از این کامپیوتر. اولا میخوایم که در مورد تریدینگ برای شما بگم. اگر چینل ما رو تا بالا سابسکرایب ندارین حتما سابسکرایب کنین، چون اینجا شما در مورد تریدینگ، ارزهای دیجیتال و دنیای بازارهای مالی شما آموزش میبینید و یاد میگیرین که چگونه شروع بکنید. اینجا تمام در مورد پول و پولدار شدن است. آیا ما میتونیم یک تریدر خوب شوم؟ جواب من این است که نخیر. آیپد پرو جدیدترین مدل آیپد در حال حاضر است از اپل که ما گرفته میشه. یعنی اینا را از جیب شخصی خود نمیخرم. مثلا پینبال است. سلام دوستان عزیز، خدا کنه که جور و صحتمند و سر حال بوده باشید. اول میخوایم براتون بگم که ما دو تلفن دارم. یک تلفن آیفون 15 پرو مکس است و یکی هم آیفون 16 پرو مکس است. از یا بچه استفاده میکنم. البته یکیش آفلاین است همیشه وقت، فعلا نمیشه وقت، تقریبا اکثر اوقات آفلاین است و یا آنلاین است. به این ویدیوهایی که در اینستاگرام خود میگذارم، استوریایی که میگذارم، اخبار تازه، هر چیزی که است با تلفن 16 پرو مکس خود میگذارم، چون کامری خوبتر داره. 15 پرو مکس به خاطر ترانزکشن های است داخل صرافی ها که ترید میکنم آفلاین نگاهش میکنم، چون سیفتر میباشه وقت آفلاین میباشه. و از کامپیوتر به خاطر ضبط صدا استفاده میکنم و همچنان داخل اتاق دیگه که بجز از اتاق کاریم که اینجا هست، اونجا اگر برم از این استفاده میکنم. و از اون خاطر امروز آیپد خریدم که از آیپد هم استفادهش براتون بگم که به خاطر چی استفاده میکنم. کیبورد را که میبینید دو دانه کیبورد از اپل است استفاده میکنم و کامera یا به خاطر سوشال میدیاست که شما نیاز ندارین. این فقط لوازم است که به خاطر تریدینگ ما ازش استفاده میکنم. ویدم که ماوس است، ماوس جداگانه است چون کامپیوتر مثل دسکتاپ است. آیا سوالی است که شما همچنان به قسم یک ستاپ نیاز دارین؟ آیا شما حالا فرض کنید در افغانستان هستی، در امریکا هستی، در اروپا، هر جای دیگه هستی، شاید هم بگی که خب ما می لوازمی که تو داری سنور من میتونم که تهیه بکنم و من میتونم عین شکل تو تمام چیزا رو بخرم. آیا من میتونم یک تریدر خوب شوم؟ جواب من این است که نخیر. به خاطر که وقت تجربه نداشته باشی، وقت آموزش ندیده باشی، این ستاپ ها بر تو هیچ گاهی کمک نمیکنه. چی کمک میکنه؟ آموزش، تجربه و اینکه صبر و حوصله داشته باشی. چون تمام چیزایی که اینجا میبینین از فایده تریدای است که ما انجامش میدم. یعنی اینا را از جیب شخصی خود نمیخرم. ما حاضر نیستم که 10-15 هزار دلار را بگیریم اینجا سرمایه گذاری کنیم یا بخرم به خاطر از اینکه ترید میکنم چیزی هم که از تمامش هیچ چیز نمیفهمم. آیا مثلا هوشیارانه است که کار انجام بدید؟ نه. پس از اون خاطر اول آموزش ببینین، یاد بگیرین. پلی لیست 0 تا 100 ما کسایی که نو هستین براتون مکمل از 0 تا 100 یاد دادیم. بعدش که خلاص کردین بخش صرافی ها را بخورین که چگونه کار با صرافی هست. مثلا صرافی بایننس، لینک صرافی بایننس پایین است، میتونید برین ثبت نام بکنین. همچنان صرافی دیگه است پایین. اگر نمیفهمین چه قسم ثبت نام میکنین، چه قسم استفادهش بکنین، پلی لیست 0 تا 100 صرافی ها را ببینین. و بعد از اینکه خلاص کردین پلی لیست تحلیل تکنیکال ما پرایس اکشن برین ببینین که بفهمین چگونه تحلیل بکنین. اون چارت ها ساده نیست، فقط ساده معلوم میشه، یک سبز و سرخ معلوم میشه، در صورتی که خیلی زیاد سخت است. بریم انباکس بکنیم آیپد ما را، آیپد جدیدی که گرفتیم. آیپد زیادتر ما به خاطر گرفتیم که از این آیپد استفاده بکنم برای ویدیوهای یوتیوب خود که مثلا توتوریال های باشه که در مورد یک چیز مثل که در روی تخته که استاد برای شما در دانشگاه یاد تشریح میکنه، اینجا همچنان برای شما تشریح بکنم همراه با پنسلش که خوبتر شما درک بکنین، موضوع را خوبتر درک بکنین که در مورد چی ما صحبت میکنم. مثلا موضوع کندلیستیکاست، ما باید در مورد کندلیستیکا برای شما شرح بدم. برای چارت با ماوس یه سخت میباشه، با پنسل، با قلم اپل و با آیپد راحت تر میباشه. از اون خاطر میره خریدیم، از اون خاطر استفادهش میکنم. و همچنان میتونم از این آیپد در سفر خود استفاده بکنم. از این آیپد میتونم خارج از خانه خود استفاده بکنم. در سفر اگر جای میرم یا هم کنم کنفرانس دارم میتونم از استفاده بکنم. خب بریم باز بکنیم. دوستان عزیزم قسم میبینید آیپد پرو جدیدترین مدل آیپد در حال حاضر است از اپل که ما گرفته میشه و میشه وقت مثل همیشه من رنگ سیاه انتخاب میکنم. رنگ سیاه زیادتر دوست دارم. من فکر نمیکردم که خیلی زیاد نازک باشه ولی خیلی زیاد نازک است.
خیلی خیلی زیاد نازک است. با یک کامera، یک سانسور و اینم جای چهار جایش هست. اینجا تایپ سی میخوره. اینم از مدل آیپد که ما فعلا خریدیم، جدیدترین آیپد حال حاضر است. ببینیم که در جوبه دیگه چی چیزا فعلا موجود است. اینجا که طبق عموم مشخصات و نایفم کتابچه و یایش هست، نیاز نداریم. و این هم یک تایپ سی بسیار رنگ قشنگ سیاه که دوستش دارم. تایپ سی برای چارجرش هست و این به خاطر گیمینگ هم بسیار خوب یک چیز است، یک دستگاه به خاطر گیمینگ است. کسایی که گیم میزنن پابجی خیلی خوبیش است برشون. ولی متاسفانه که اینجا شما پابجی نه یاد میگیرین، آموزش تریدینگ. خب آغاز بازش بکنیم. از کجایی باز میشه؟ اوه ولی زدمش یک بغلش برید. خیلی جاس سبک است. و اینم دوستا یک پوش را گرفتیم. چرا پوش گرفتیم؟ به خاطر که بتونم در روی میز بگذارمش، یک کم زاویه دار باشه که خوبتر بتونم همراهش نقاشی یا رسامی خود بکنم. اینم بیاین باز بکنیم. همراه ما یک جای بازش بکنین. ببینید چقدر قشنگ پوش میشه. پوشکی بسیار نازک، رنگ سیاه، خیلی جداد زیبا. میتونید مثلا چرا گرفتم مثلا اینجا با وقت باز میکنین از راه پشت سر و رزی میتونین که را به این قسم میتونین بگذارین درست ببینین. این که زیادتر مثلا بیارینش، زاویهش زیادتر تغییر بدین به خاطر که بتونین خوبتر ببینینش. مثلا به این زاویه بگذارینش. به این شکل هم میتونین مونده مثلا به میره فعال میسازمشه. یعنی کشور ما افغانستان هم اینجا هست، ولی من در آلمان هستم. آلمان باید انتخاب بکنم. خب دوست عزیز، تا زمانی که خلاص میشه میخوام برای شما اینجا رو معرفی بکنم. اینجا 5 دانه اسکرین دارم. البته یک اسکرین هم مکمل بردیم استفاده نمیکنم. 43 اینچ است چون خیلی بزرگ است. 3 دانه 27 اینچ دارم. یه از خود اپل است. به خاطر بعض اوقات ادیت ویدیو یا میتونین کوالیتیش ببینین. 5K است و اینا هم که میبینین اینم 1080 است و اینم 5K است. اونجا کامپیوتر مک استودیو اولترا استودیو او است که رم 64 جی بی است و حافظه نمیفهم گرافیکش هم قسم. البته آخرین مدلش گرفتم و آخرین سطح قوی است گرفتم. این لایت هاست که به درتون نمیخوره و اینم که لوگوی یک خرس و گاو است که شما میفهمین چی معنا میده. اگر نمیفهمین در ویدیویی براتون گفتیم که فرق بین بازار گاوی و خرسی چی است و از خاطر این دو لوگو داخل بازارهای مالی خیلی زیاد به کار میاد. اگر شما نمیفهمین حتما ویدیو رو برین ببینین. ویلکام تو آیپد. شما وقتی که داخل کامرش برین، این کامرا از بک‌گراند ماست. بچه‌ها ببینید چه قسم ما ویدیو رو ضبط کرده هستیم فعلا. چقدر وضعیت وخیم است. سعی کنید دیگه موسم است که البته شما دیده نمیتونین که چه قسم، ولی من میتونم اینجا فقط ببینم. کامری پیش رویش بد نیست، خیلی هم مرا مقبول نشان میده. عالی است کارش. خب بیایم اینجا این وصل بکنیم همراهش. این اول باز بکنیم ببینیم که کار با این اپل پنسل چگونه خواهد بود. این نوع زیره به دست خود میگیرم چون جدیدترین نوع اپل پنسل است. اوکی، فعلا میتونید که با اپل پنسلی استفاده کنید. وقتی که در بالای آیپد میمونید در چارت میشه. فعلا 18% چارتش هست. ببینیم که چی کار آمده میتونه. یکی از کلاسیک ترین برنامه‌ای که شما میتونید کار بگیرین اما به نام نوت پد است، از خود اپل است. مثلا میتونید شما را پیش دست خود قرار بدین، داخل از یک نقاشی یا رسامی که میخواین مثلا انجام بدین، نوشته بکنین. درباره کندلا مثلا شما بیاین یک کندل رسم بکنین اینجا. البته دیگه برنامه‌ای داره که بهتر از ایسته، میتونین که از او استفاده بکنین. مثلا دوجیا است، مثلا پین بار میباشه. اینا رو میتونم که خوبتر و قشنگتر شرح بتونم مثلا نوشته بکنم که چی است. مثلا پین بار است. ببین ما چند وقت خطاطی و رسامی میخواندیم، خط من بد نیست. مثلا نام ما مثلا روی قسم نشته میشه. خیلی مهم نیست و قدر. میتونین که پس پاک کنین چیزا را. قلم بار انتخاب میکنین هر نوعی که هست. میتونین که اینجا نقاشی به این شکل انجام بدین یا از این قلم رنگ های مختلف انجام بدین یا چیزی بنویسین. نمیفهم حالا مثلا کندل
فلانی مثلا یا مثلا بایننس یا هر چیزی که هست میتونین که نوشته بکنین، بسیار قشنگ نوشته میشه. یعنی خوبتر میتونین که شما یک چیز به یک نفر دیگه آموزش خوبتر بتین. واسه خاطر میره گرفتیم که آموزش خوبتر بر شما عزیزا بتم. مثلا روند سعودی است یا روند نزولی است، چگونه شما میتونین روندها را پیدا بکنین، فلگا را چگونه پیدا میتونین، یا مثلا پین بار یا مثلا سایکلای بازار است. تمام چیزای زیر مثلا میتونم دیگه بسیار قشنگتر برای شما ما توضیح بدم. دلیل اصلی از این بود و یکی که ما ایره به خاطر ترید و بیرون داخل شهر مثلا یا داخل سفرها میبرم فکر نکنم قدر، چون از این به خاطر ویدیوهای داخلی کار میگم. شاید هم یگان وقتی ببرمش بازار، ولی در کل یک چیز خیلی زیاد زیبا است به خاطر درس خواندن و یادگیری. و زیادتر ایره کسایی که درس میخوانن مثلا دانشگاه میرن از این زیادتر استفاده میکنن. یک چیزی بسیار زیاد مقبول. کمرش هم میبینین، کمرش بد نیست، یعنی کمرش خیلی مقبول است. بیا خودتم ببین. اینم آسم جان است. این پشت سرم که است از بلومبرگ است، یعنی خبرهای آنلاین بلومبرگ که همون لایفش است. هر روز بازش میکنم میبینم در اتاق کاری اگه باشم اینجا یا این اتاقی که میشینم همیشه وقت چالان میباشه. به خاطر چی چالان میباشه؟ به خاطر که خبرهای خیلی مهم میباشه. بعض خبرها از پیش من میمونه، داخل توییتر نمیتونم دیده، داخل سایت ها میمونه، اینجا میتونم ببینم. بعض اوقات بعض تحلیلگرای بزرگ من از بانک ها یا نظریات خود میگه، حالا نظریات دور هم میشنم میبینم که چقدر میتونم به فایده من باشه که از اونا بتونم استفاده بکنم. درباره انفلیشن است، درباره هر چیز دیگه. خبرهای چند پیش در داخل اینستاگرام برای شما میگفتم که نرخ بهره پایین میاد. چرا پایین میاد؟ بخاطر در خبرها همیشه وقت گفته میشد دلایلی که پایین میاد در اینجا برای من میگفتن و همچنان نظر به پیشبینیایی که خودم داشتم میفهمیدم که نرخ بهره باید پایین بیاد. از خاطر بهتون پیشنهاد میکنم که با نام بلومبرگ است، بلومبرگ قسم درد داره. اینم که بسته کردیم دوستای عزیز قند ارجمند، پنسلش همونجا ماندیم و اینم خوش آمد به فامیل اپل که داشتیم. زیادترین استفاده را من از تلفن خود میکنم، دومین استفاده را از کامپیوترهای مثلا. حالا ببینم که از آیپد چقدر خود تانستم که استفاده بکنم به خاطر تریدای خود. با امید از که بتونم از این ستاپ زیادتر پول درآمد داشته باشم، با اون قسم مصدر خدمت برای شما شوم، برای شما هم زیادتر یاد بدم راههای از که چگونه پول پیدا بکنین و به استقلال مالیتون برسین، هر چیزی که دوست دارین رو بخرین. یادتون نره که حتما ما را سابسکرایب داشته باشین، لایک کنین و یک کامنت قشنگ بر ما بنویسین تا اینکه تیم 016 با دیدن این کامنت شما فول انرژی شود. یادم نره که اول صحتمند باشین بعدش پولدار شوین. خداحافظ ناصر همه شما.